سلام به شما. امروز یه سری منابع داریم که راستش بیشتر حس و حال یه دفترچه خاطرات میدانی رو میده، یا شاید یه گزارش خیلی شخصی از یه ماجراجویی پرتنش توی آمازون. آره. یه گروهی وارد جنگلی میشن که خب هم خیلی زیبا توصیف شده و هم به شدت خطرناک. میخوایم ببینیم این سفر پر از اضطراب چطور پیش میره و چطور با یه افسانه خیلی قدیمی روبرو میشن. دقیقاً. این روایت ها ما رو صاف میبرن اونجایی که به قول خودشون جاده اینجا تموم میشه. فقط درخت، خاک و هر چی اون بیرونه. از همون اولش هم خب خطرات معلوم جنگل رو میگن، مثلا مارها، عنکبوت‌های گنده، پیرانها. آره. ولی جالبترش اینه که به یه چیزی اشاره میکنن به اسم قوانین جنگل. انگار باید یه جور احترامی بذاری تا جنگل راحت بده. یه همچین حسی. یه حس احترام و ترس قاطی پاتی. آره، یه احترام آمیخته با ترس اولیه. و سفر خیلی زود سخت میشه نه؟ یکیشون فقط بعد 20 دقیقه پیاده روی میگه انگار یه ماراتون دویدم. اولش حتی یکم شوخی هم میکنن، مثلا کیو بندازن جلوی مارگه مار گنده دیدن. آره. این شوخی ها اول کار به نظرت نشانه چیه؟ دست کم گرفتن خطره؟ جالبه که بهش اشاره کردی. خب میدونیم میتونه یه جور مکانیزم دفاعی باشه دیگه، در برابر اون ترسی که نمیشناسنش. شاید هم واقعا یه ذره دست کم گرفتن اولیه خطرات جنگل باشه. ولی خب منابع خیلی زود نشون میدن که این حال و هوا عوض میشه. هر چی میرن جلوتر توی جنگل، هشدارها جدی‌تر میشه. شبها صداهایی میشنون که خب یکی رو نگران میکنه، اما اون یکی سعی میکنه بگه هی نیچ چیست بابا، برو بخواب. سعیبانه عادی جلوه بده. آره. دقیقاً. و درست همینجاست که انگار یکی از اعضای گروه افسانه یاکوماما رو وسط میکشه. میگه مادر بزرگش ازش داستان میگفته از آدمایی که غیبشون میزنه. آره، این خیلی نکته کلیدیه، چون همزمان با این داستان به یه سری توتم هم برمیخورن. توتم؟ آره، که یکی از راهنماها میگه اینا تزیینی نیستن اصلا، اینا هشدارن از قبایل قدیمی به جا موندن. هشدار. اما بازم جالبه که یکی دیگه از اعضای گروه اینا رو رد میکنه، میگه بابا اینا خرافات جنگله. باور نمیکنه. آره، این تضاد خیلی مهمه بین اون باور محلی و این نگاه شکاک بیرونی. بهشون هم هشدار داده میشه که آقا شما وارد قلمرو او شدین و اون همیشه داره نگاه میکنه. و این نادیده گرفتن و هشدارها انگار کار دستشون میده، چون ظاهرا بلافاصله بعدش یکیشون، جیسون، یهو ناپدید میشه. دقیقاً. داد میزنن، همه وایسید، جیسون نیست، همین الان پیش من بود. فضا یهو عوض میشه کامل، مگه نه؟ کاملا. حس میکنن یه چیزی درست نیست، یه اضطراب بدی میاد سراغشون. دستور میده همه ساکت باشن، حواسشون جمع باشه. دیگه اون حس ماجراجویی اولیه رفته انگار. آره، دیگه اون حس رفته و جاش رو یه ترس واقعی گرفته. شروع میکنن به گشتن دنبال جیسون و همین گشتنه که اونها رو میرسونه به لحظه رویارویی. رویارویی با چی؟ چی میبینن؟ با یه چیزی که عظیم الجثه است. یکیشون داد میزنه وای خدای من، اون دیگه چیه؟ غول پیکنه یا کوماما اینجاست. واقعیه. یعنی افسانه جلوی چشمشونه؟ آره، دیگه برای اونها افسانه نیست، یه واقعیت وحشتناکه که جلوشونه. حتی یه صدایی میشنون که اول فکر میکنن صدای جیسونه، ولی بعد توصیفش میکنن به عنوان چیزی کاملا غیر انسانی. وای، تصورش هم سخته، یه افسانه اینجوری واقعی بشه. بعدش چی میشه؟ اوضاع بدتر هم میشه؟ بله، وحشت دیگه به اوج خودش میرسه وقتی اون چیزی که دیگه بهش میگن هیلا مستقیم بهشون حمله میکنه. آره، داد میزنن اون مار نیست، یه هیلاس، فرار کنید. وسط همین فرار و گریز یه عضو دیگه، مایک، گیر یه آناکوندای غول پیکر میفته. یا خدا. اونی که شاهد بوده تعریف میکنه آناکوندا مایک رو گرفت، دورش پیچید، رفت، تموم شد. یعنی یه پایان وحشتناک برای اون بنده خدا. واقعا تکان دهنده است. پس گروه باقی مونده فقط دارن فرار میکنن برای نجات جونشون. دقیقاً. و همش حس میکنن که یکی داره نگاهشون میکنه، همیشه اونجاست، نگاه میکنه، منتظر این حس تعقیب شدنه دائمی. این منابع آخرش چی میگن؟ سرنوشت اینا چی میشه؟
ببین این روایت های یه مسیر رو نشون میدن دیگه، از یه سری کاوشگر که اولش خیلی مطمئن بودن و آدمای وحشت زده‌ای که دارن از یه موجود افسانه‌ای که به طرز وحشتناکی واقعی شده فرار میکنن. آره. قدرت وحشی جنگل و اون مرز خیلی باریک بین چیزی که ما فکر میکنیم واقعیته و اون افسانه‌های قدیمی محلی اینجا خیلی خوب نشون داده شده. واقعاً. سوالی که پیش میاد اینه که خب چی میشه وقتی به نظر میاد خرافات واقعاً جون گرفتن؟ و خب منابع هم سرنوشت نهاییشون رو باز میذارن، میگن سرنوشتشان نامعلوم، یعنی نمیدونیم تونستن فرار کنن یا نه. و این یه سوال نهایی رو برای شما باقی میگذاره. این منابع پایانی باز دارن. به نظر شما وقتی دخالت آدمیزاد با این باورهای ریشه‌دار محلی و قدرت بیرحم طبیعت اینجوری با هم شاخ به شاخ میشن، مخصوصا وقتی اون باورها حول یه موجود مشخص و ترسناک مثل یاک و ماما هستن، چه پایانی محتمل تره؟ سرنوشت محتوم و نابودی یا امکان بقا در برابر این ناشناخته ها؟